خدا حفظتون کنه. آمین آمین. ترلان، ایشون عممونن. همینجوری هیچ جا نمیرن، ولی برای عروسی افضل پاشدن اومدن. مگه میشد نیام؟ بعد این همه بدبختی رنگ خوشی رو تو زندگیش دید. از چشم بد دور باشی، خدا سلامتی بهت بده. عمه جان چرا چیزی نمیخورید؟ یه چیزی میل کنید. من این صبحانه رو نمیخورم. صبحانه‌ای که دیروز از خونه عروس فرستادن خیلی خوب بود. یه ذرم زیادی خوردم. این صبحانه از گلوم پایین نمیره. اون صبحانه از خونه ی عروس نبود. افضل خودش سفارش داده برامون آوردن. نه، سفارش ندادم. من اونجا رو به پدر ترلان گفته بودم که از اونجا صبحانه بگیرن. اب نداره عمه، میرم از اونجا براتون صبحانه میگیرم. نه من هیچی نمیخوام. دیگه باید برم. آخه تا بیارین سرد شده. خیلی خوشبختی دخترم که یه شوهر مثل افضل گیرت اومده. این از من خوشبخت‌تره که یه زن خوشگل و کم سن مثل من گیرش اومده. دخترم نباید جلوی همه اینطوری صحبت کنی. حقیقت خوب، مگه دروغ میگم؟ بریم عمه. من تا دم در باهاتون میام. خواهر برای چی صبونت رو نخوردی؟ ترلان، به نظرت یه ذره رک نیست؟ منظورم اینه اونطوری که جلوی همه افضل و کوچیک کرد، آخه یه کمی برامون. شب پاتختیشم جلوی دوستای من همین چیزا رو گفت. جدی میگی؟ آره. حالا افضل رو ببین، یه جوری میخندید انگار یکی براش داره جوک تعریف میکنه. حالا بیا بریم صبونت رو بخور. نه کوثر، دیگه دست و دلم به هیچ کاری نمیره. بریم دیگه لطفاً.